سلام و درود به تمام شما دوستان عزیز. یک برنامه است به نام فورم اینشتین نسبت به همون عالم مشهور آلبرت اینشتین. این برنامه برای کسایی هست که متفکران جوانی برجسته هستند. مقصد این استیپندیا اداره پولی دستگیری آنهایی می باشد که در برابر استحصال کار اعلا در ساحه تخصصی خود اینچنین برای روش‌های دیگری بین ساحوی استیپندیا های کاغی هستند. استیپندیا چرا در بر میگیره؟ طول 5-6 ماهی که در برلین استقامت میکنین در یک کاتج باغ تابستانه اینشتین در برلین و استیپندیا 10,000 یورو و اینچنین جبران خراجات سفرتان به عهده میگیره، البته با ویزا و تمامی خراجاتش. طلبات این نامزدها باید چگونه باشد؟ باید نه کمتر از 35 ساله باشند. نامزدهایی که در این استیپندیا تقدیم میکنه باید دارای درجه عالی در علم‌های گمانیتری، علم‌های اجتماعی یا طبیعت شناسی داشته باشند و درخواست‌ها برای استیپندیای سال 2025 باید در نه کمتر از 1 ایون تقدیم کرده شود و علاوه بر این که رزومه خودتان تقدیم میکنید، پیشنهاد دو صحیفه لایحه‌ای و 2 نامه توصیه نامه را در بر میگیرد و همه حجتات را باید 1 ایون سال 2024 تقدیم کرده شود و درخواست‌ها باید از طریق الکترپوشت صورت بگیره و این هم الکترپوشتشون هسته و رقم‌های تلفنشون. آرزوی موفقیت و سربلندی.